خب یک بار دیگه میخوایم که نقشه این قطعه رو ایجاد کنیم، اما این دفعه میخوایم که از فرمانهای دیگری استفاده کنیم و اصول بیشتری رو خدمت شما آموزش بدیم. من این دفعه از قسمت نیو وارد میشم. میخوام روی فلشی که در این قسمت هست کلیک میکنم و میک دراینگ فرام پارت رو انتخاب میکنم. در ابتدا یک اعلان رو به من نمایش میده که میگه یک فایل دراینگ با همین نام وجود داره که میخواین همین رو باز کنید، که من میگم نو، تا یک فایل جدید رو ایجاد کنید. مشاهده میکنید که دوباره وارد قسمت دراینگ میشیم. استاندارد مورد نظر رو انتخاب میکنم، این دفعه استاندارد A4 رو انتخاب میکنیم. اوکی رو میزنم و مشاهده میکنید که کاغذ A4 من در صفحه قرار میگیره و بعد از اون در این قسمت مشاهده میکنید که نماهای مختلف این قطعه وجود داره که من میتونم این نماها رو انتخاب کنم و در صفحه درگ کنم. به عنوان مثال نمای فرانت رو در صفحه درگ میکنم و میبینید که بدین صورت برای من قرار میگیره. این نمای اصلی من میشه و بعد از اون میتونم با استفاده از پراجکتد ویو سایر نماها رو ایجاد کنم. میام بدین صورت نماهای دیگر رو در صفحه قرار میدم. نمای ایزومتریک رو نیز به صورت شدید اج ایجاد میکنم و 4 نمای اصلی رو بدین صورت در صفحه داریم. گفتیم که اگر بخوایم اسکیل رو تغییر بدیم از این قسمت وارد میشیم و اگر بخوایم استایل نمایش رو تغییر بدیم از این قسمت میتونیم این کار رو انجام بدیم. سایر قسمت هایی هم وجود داره. به عنوان مثال میبینید که در این قسمت اتوماتیک ویو آپدیت وجود داره که به صورت پیش‌فرض اگر این قسمت رو فعال کنید نماهای شما آپدیت میشه و تغییراتی که در سایر مجموعه‌ها ایجاد میکنید در اینجا برای شما اعمال خواهد شد. دایمنشن تایپ رو داریم که به صورت پراجکتد و ترو هستش که ما پراجکتد رو انتخاب میکنیم که دایمنشن هایی که در سایر محیط‌ها داشتیم در اینجا به صورت پراجکت برای ما ظاهر بشه. خب ما این قسمت رو اوکی کردیم و بعد از این متوجه شدیم که یک سری دیگر از نماها رو نیز نیاز داریم تا در صفحه داشته باشیم. میتونیم این کار رو از قسمت ویو لیوت انجام بدیم. خب با استفاده از پراجکتد ویو شما میتونید نماهای پراجکت شده رو برای خودتون ایجاد کنید. میبینید که من این قسمت رو فعال میکنم و بعد از اون صفحه مورد نظر رو که صفحه اصلی من هست انتخاب میکنم و بعد از اون میتونم نماهای پراجکت شده رو برای خودم ایجاد کنم. میبینید که دوباره پنجره پراجکت ویو باز میشه و شما میتونید تنظیمات مورد نظر رو انجام بدید تا نماگیری خودتون رو به صورت کامل انجام بدید. خب مدل ویو و استاندارد تری ویو رو نیز با هم یک بار انجام دادیم. میبینید که همون صفحه ها و همون قسمت هایی هستن که ابتدا زمانی که شما وارد محیط دراینگ میشین برای شما باز میشه. خب نمای دیگری رو در اینجا داریم با نام اکسیلری ویو که شما میتونید نماهای مورب رو نیز از شکلتون ایجاد کنید، مانند همین نمای ایزومتریک هستش که در اینجا اون رو ایجاد کردیم. من رو این قسمت کلیک میکنم، ابتدا نمای مورد نظر رو انتخاب میکنم و بعد از اون اکسیلری رو میزنم. بعد از اون با حرکت دادن موس میتونید نمای مورد نظر رو ایجاد کنید. میبینید که از شما میخواد که یک رفرنس رو برای لبه مورد نظر مشخص کنید که این لبه برای شما میتونه لبه خاصی باشه که من در حال حاضر چون این لبه رو انتخاب کردم بدین صورت برای من نمایش داده میشه. اما اگر بخواید که به عنوان مثال یک لبه 45 درجه داشته باشید یا باید از لبه‌هایی که در شکل‌های شما وجود داره استفاده کنید یا اینکه خط‌های رو در قسمت اسکچ ترسیم کنید تا بتونید از اونها کمک بگیرید و این نماها رو برای خودتون ایجاد کنید. خب این قسمت رو فعلا عبور می‌کنیم و در شکل‌هایی که کاربرد داره برای شما ایجاد خواهیم کرد. خب در این شکل مشاهده می‌کنید که ما یک سری از سوراخ‌ها رو داریم که شاید برای سازنده این سوال به وجود بیاد که آیا این سوراخ‌ها به صورت راه به در هستن یا نه. می‌بینید که نه در این شکل برای ما نمایش داده شده و نه در این شکل. شما یا باید بیاین و در شکل‌های خودتون خط‌های ندید این سوراخ‌ها رو ایجاد کنید تا خواننده متوجه اونها بشه یا اینکه از سکشن ویو استفاده کنید. سکشن ویو
برای شما میاد و یک سری از سکشن ها یا مقطع های رو ایجاد میکنه تا بتونید داخل شکل رو مشاهده کنید. من روی این قسمت کلیک میکنم، مشاهده میکنید که پنجره سکشن ویو اسیست برای من باز میشه. انواع مختلفی از کاتینگ لاین ها وجود داره که با استفاده از اونها شما میتونید سکشن مورد نظر رو در شکل خودتون ایجاد کنید. به عنوان مثال ابتدا یک سکشن هوریزونتال رو با هم ایجاد میکنیم. میبینید که بعد از انتخاب این قسمت نشانگر موس من با یک سکشن همراه میشه و من میتونم موقعیت قرارگیری این سکشن رو مشخص کنم. به عنوان مثال من میخوام که سکشن من در راستای این دو دایره اعمال بشه. روی این قسمت کلیک میکنم، میبینید که پنجره سکشن برای من باز میشه. اوکی رو میزنم و بعد از اون میبینید که سکشن بی بی از این قسمت برای من زده میشه و من میتونم داخل شکل رو در این قسمت مشاهده کنم و نام سکشن بی بی در این قسمت نمایش داده میشه. خب میبینید که قسمت هایی که برای من به صورت ضخامت هستن هاشور زده میشن و قسمت سوراخ های من که به صورت راه به در هستن نیز بدین صورت نمایش داده میشه. اوکی رو میزنم و میبینید که این سکشن بدین صورت برای من اعمال میشه. یک بار دیگه این کار رو انجام میدیم. سکشن ویو رو فعال میکنم، کاتینگ لاین هوریزونتال و بعد از اون میام در این قسمت سکشن مورد نظر رو انتخاب میکنم. توجه داشته باشیم که در کاتینگ لاین ها در دو نوع اول شما میاد و یک نقطه رو انتخاب میکنید تا سکشن از اون مقطع برای شما زده بشه، اما انواع مختلف دیگری نیز وجود داره که با استفاده از 2 نقطه یا 3 نقطه یا بیشتر میتونید این کار رو انجام بدید. روی این قسمت کلیک میکنم، اوکی رو میزنم و میبینید که یک سکشن جدید برای من بدین صورت ایجاد میشه در صفحه اوکی و میبینید که سکشن سی سی بدین صورت برای من اعمال میشه و محل قرارگیری این سوراخ نمایش داده میشه و سایر قسمت ها رو نیز هاشور میزنه. خب میتونید دایرکشن اون رو نیز تغییر بدید. میبینید که هاشورهایی که زده شده تغییر میکنه، اما چون شکل ما به صورت یک شکل متقارن هستش تغییر در خود شکل ایجاد نمیشه. در مورد سکشن نیز قسمت های مختلفی وجود داره. در مورد اسکیلی هستش که برای هچ یا همون هاشور ما در نظر گرفته میشه، یا اتو هچینگ هستش که شما میتونید هاشور زنی رو به صورت فعال و با حالتهای خاص داشته باشید که در قسمت هاشور زنی در مورد اونها صحبت خواهیم کرد. یا اینکه یک دپس رو برای سکشن در نظر بگیرید که در مورد اونها صحبت میکنیم و سایر قسمت هایی که مشابه پنجره های قبلی هستن از قسمت استایل، اسکیل و دایمنشن تایپ و سایر قسمت. اوکی رو میزنم و میبینید که این دو سکشن بدین صورت برای من ایجاد میشن. خب با وجود این سکشن ها من دیگه نیازی به این نمای پراجکت شده ندارم، میتونم اون رو پاک کنم و میبینید که همین دو سکشن نیز اون نما رو برای من نمایش دادن. خب میتونید سکشن های دیگری رو نیز اعمال کنید. این دفعه میخوام که یک سکشن ورتیکال رو اعمال کنم. کاتینگ لاین ورتیکال رو انتخاب میکنم و بعد از اون میخوام که در این مقطع بیام و یک سکشن ورتیکال رو اعمال کنم. اوکی رو میزنم و میبینید که این سکشن نیز بدین صورت برای من نمایش داده میشه و نام اون سکشن دیدی نمایش داده میشه. خب میتونید حرف این قسمت رو نیز تغییر بدید. به عنوان مثال من اگر این قسمت رو به A تغییر بدم، نام این سکشن به سکشن AA تغییر میکنه. البته مرسوم هستش که از حروف بزرگ برای سکشن ها استفاده بکنید. خب بدین صورت شما میتونید یک سکشن عمودی رو نیز برای خودتون ایجاد کنید. البته سکشن های پیشرفته تری نیز وجود دارن که در آینده در مورد اونها صحبت خواهیم کرد. بخش دیگری که در اینجا داریم دیتیل ویو هستش. به عنوان مثال شما یک شکلی رو دارید که در قسمت های خاصی از اون یک سری از جزئیات وجود داره که میخواید اونها رو با بزرگ نمایی بیشتری نمایش بدید. میتونید از دیتیل ویو استفاده کنید. روی دیتیل ویو کلیک میکنم و بعد از اون باید در صفحه گرافیکی قسمتی که قراره اون رو به صورت بزرگ نمایی بیشتری نمایش بدم رو انتخاب کنم.
به عنوان مثال من میخوام که یک دایره در این قسمت از شکل رو با بزرگنمایی بیشتری بیام و نمایش بدم. میبینید که این قسمت از شکل برای من بزرگتر نمایش داده میشه و من میتونم حالا بیام و یک سری از جزئیات رو در اون مشاهده کنم. به عنوان مثال بیام و در اینجا قطر این سوراخ رو مشخص کنم و موقعیت دهی اون رو تا لبه شکل برای خودم مشخص کنم یا سایر قسمت های دیگه که این دیتیل ویو میتونه به حالت های خاصی زده بشه که در مورد اونها صحبت میکنیم. میبینید که در قسمت استایل شما انواع مختلفی از دیتیل ویو رو میتونید ایجاد کنید که میتونه به صورت پر استاندارد باشه یا بروکن سیرکل باشه که انواع مختلف اون رو به شما نمایش میدید. میبینید که حالتهای خاصی در اینجا داره و نام اون هستش که دیتیل ای هست در اینجا نمایش داده میشه و اسکیل 2:5 که اگر نیاز داشته باشید میتونید اون رو تغییر بدید. اوکی رو میزنم و مشاهده میکنید که این دیتیل ویو نیز به این بزرگی برای ما در صفحه قرار میگیره. این نما رو نیز در این قسمت از شکل قرار میدیم تا با جدولی که در این پایین داریم برخوردی نداشته باشه. خب فرض میکنیم که ما نقشه مورد نظر خودمون رو ایجاد کردیم، اندازه‌گذاریمون رو انجام دادیم و حالا میخوایم که در قسمت جدولی که در این پایین وجود داره یک سری از توضیحات رو اعمال کنیم. برای اینکه به این قسمت بریم و فعالش کنیم باید از قسمت سربرگ شیت فرمت وارد بشیم و بعد از اون ادیت شیت فرمت رو انتخاب کنم. میبینید که زمانی من ادیت شیت فرمت رو انتخاب میکنم تمامی نماگیری هایی که من در صفحه داشتم برای من به صورت ناپدید و غیر فعال قرار میگیرم و فقط همین جدولی که در این قسمت دارم برای من به صورت فعال قرار میگیره و در حال حاضر میتونم تغییرات مورد نظر خودم رو در اون اعمال کنم. مشاهده میکنید که در حال حاضر نام پارت 3 که نام قطعه من هست در اینجا نمایش داده شده. اگر بخواید میتونید با 2 بار کلیک روی اون رو تغییر بدید. اگر بخواید میتونید یک تایتل رو در اینجا اضافه کنید. من 2 بار در این قسمت کلیک میکنم و به عنوان مثال نام کدافزار رو در این قسمت اضافه میکنم. میبینید که انواع خطایی در اینجا وجود داره. اندازه اونها میتونید اونها رو به صورت ایتالیک، بولد یا سایر قسمت ها نیز قرار بدین. از ایندنت ها استفاده کنید. بسته به نیاز شما میتونید این کارها رو انجام بدید. میبینید که روی هر یک از قسمت ها کلیک کنید پارامترهای زیادی در پنجره های باز شده برای شما قرار میگیره که بسته با استفاده از اونها میتونید اندازه گذاری فونت خودتون رو به صورت کامل انجام بدید. مشابه ورد هستش و به همین خاطر ما از اونها عبور میکنیم. در پنجره هم که در قسمت نوت باز میشه میبینید که پارامترهایی وجود داره. میتونید این کدافزار رو در بالا قرار بدید، در وسط قرار بدید یا هر جای دیگه که مد نظر شما باشه. در سمت چپ قرار بدین یا سمت راست که میتونید از اونها استفاده کنید. اوکی رو میزنم. نام کدافزار نمایش داده میشه. عموما در این جدول ها یک سری از توضیحات رو شما به صورت تایپی وارد میکنید، مثل تایتلش، نامش، متریالش و کسی که اون رو ایجاد کرده. و یک سری از قسمت ها زمانی هستن که قطعه داره چک میشه و به صورت دستی وارد میشه. تاریخ هایی که زده میشه یا اصلاحاتی که قرار هست اعمال بشه. میبینید که میتونید وزن قطعه رو مشخص کنید، اسکیل 1:5 که برای ما مشخص هستش و میتونید در قسمت فینیش یک سری از توضیحات کلی رو برای قطعه مورد نظر وارد کنید. به عنوان مثال من در قسمت دراون نام خودم رو وارد میکنم. مشاهده میکنید که این نام در این قسمت نمایش داده میشه. اوکی رو میزنم. حالا کسایی که چک میکنن نقشه رو نیز میتونن نامشون رو در این قسمت ها اضافه کنن، امضاشون رو در اینجا بزنن و تاریخی که این کار انجام شده رو در این قسمت ها وارد کنن تا یک نقشه کامل رو داشته باشیم. و در انتها از این قسمت من خارج میشم. مشاهده میکنید که یک بار دیگه تمامی نقشه هایی که داشتیم در صفحه نمایش داده میشن و در حال حاضر ما یک نقشه رو ایجاد کردیم. خب هنوز هم ما به صورت کلی نقشه های استانداردی رو برای شما ایجاد نکردیم و فقط داریم فرمان های مختلفی که در نرم افزار وجود داره رو
یک به یک بررسی میکنیم. در انتهای دوره که شما تمامی این فرمانها رو یاد بگیرید، سعی میکنیم که چند مثال کاربردی رو با هم مرور کنیم تا به صورت کلی نیز با نقشه کشی آشنا بشید.